ماهایی که روی ویلچر میشینیم آدما رو از پایین نگاه میکنیم. شاید یکی از مهمترین دلایلی که باعث میشه اعتماد به نفسمون کم باشه همینه. من 14 سال پیش در اثر حادثه تصادف با موتور آسیب نخاعی شدم و از اون موقع دیگه نتونستم راه برم یا در واقع بایستم. به خاطر همین مجبور شدم که روی ویلچر بشینم. این موضوع خیلی بد بود واسه من و اعتماد به نفس من رو تقریبا از بین برده بود. یه طوفانی اومده بود تو زندگیم و همه چی رو از بین برده بود. من برای اینکه بخوام از این طوفان جون سالم به در ببرم باید تمام تلاشمو میکردم که اعتماد به نفس خودم رو به دست بیارم و مسیر جدید زندگیمو پیدا بکنم. من در مورد اعتماد به نفس خیلی تحقیق کردم و مقاله‌های خیلی زیادی رو خوندم. الانم خوشبختانه اعتماد به نفس کافی و اندازه‌ای دارم و دوست دارم تجربه‌های خودم رو با بقیه به اشتراک بذارم. اعتماد به نفس اولین بار برای هر فردی از خانواده‌اش به وجود میاد. اگه پدر مادری بچه‌شو به اندازه کافی تحسین بکنه و به اون اعتماد بکنه و فضا رو جوری براش آماده بکنه که اون بچه بتونه دنیای پیرامون خودش رو تجربه بکنه، قطعاً توی بزرگسالی هم میتونه اعتماد به نفس خیلی خوبی داشته باشه. حالا در مقابل تصور بکنید که اون خانواده پدر مادر بچه ها رو تحقیر بکنن یا اینکه بهشون بگن تو نمیتونی این کار رو انجام بدی. خب همین باعث میشه که اعتماد به نفس اون بچه از دوران کودکی از بین بره و وقتی هم که بزرگ سال هستش دیگه اعتماد به نفس درست و اندازه‌ای نداشته باشه. از یه طرف دیگه جامعه خیلی میتونه تأثیر داشته باشه روی اعتماد به نفس بقیه افراد. شما تصور بکنید که اگر آدمای یه جامعه ارتباط سالم و درستی با هم داشته باشن و رفتارشون درست باشه با هم دیگه، چقدر میتونن تأثیر مثبت روی اعتماد به نفس هم دیگه داشته باشن. از اونجایی که من روی ویلچر میشینم و این دغدغه منه که آدمای جامعه بدونن چجوری باید با ما رفتار بشه تا ما اعتماد به نفس بهتری داشته باشیم و یه جورایی معذب نشیم، دوست دارم توی این ویدیو یه سری تجربیات شخصی خودم و در واقع اطلاعاتی رو به شما بدم که شاید یه دید جدیدی بهتون داده باشم در مورد کسایی که در واقع روی ویلچر میشینن یا به نوعی محدودیت جسمی و حرکتی دارن. تصور بکنید یه کسی که روی ویلچر نشسته میخواد بره باشگاه یا بره پارک یا سوار اتوبوس بشه. نگاه‌های مردم خیلی مهمه، نوع رفتار مردم با اون شخص خیلی مهمه. اگر به عنوان کسی که میتونید راه برید و شرایط جسمانی سالمی دارید، اگر اینجور افراد رو دیدید، به نظر من بهترین نوع رفتار اینه که یک کار ازش نپرسیم که خدا بد نده چرا رو ویلچر نشستی یا چه اتفاقی برای دستت که مثلا قطع شده یا پات که مثلا قطع شده افتاده، یا اینکه از بغل دستش که اگر رد میشیم زیر لب نگیم خدایا شکرت که من سالمم. ممکنه اون طرف این حرف ما رو بشنوه و یه جورایی اعتماد به نفسش از بین بره. اصلا کلن محدودیت جسمی حرکتی میتونه در اثر اتفاق نباشه، میتونه به صورت مادرزاد باشه. برای کسایی که مادرزاد محدودیت جسمی حرکتی دارن، پذیرفتن این شرایط خیلی بهتر و راحت‌تره و اعتماد به نفس اونا خیلی بیشتر میتونه باشه. ولی کسایی که شرایط جسمانی عادی تری داشته باشن، البته که کسی هم که روی ویلچر نشسته یا به نوعی محدودیت جسمی حرکتی داره، اونم شرایط جسمی به نظر من عادی داره، فقط با این تفاوت که شاید یه مقداری سرعتش برای انجام بقیه کارهایی که افراد خیلی سریع انجام میدن کمتر باشه، یا اینکه
یه ذره با سختی بیشتری اون کارا رو انجام بده. مثلا تصور بکنید که بخواد سوار ماشین بشه یا بره خرید بکنه یا کارهای روزمره‌ای که توی طول روز هر کدوم از ما انجام میدیم. مسئله مهم اینه که بدونیم چجوری با کسایی که در واقع به نحوی روی ویلچر نشستن یا محدودیت جسمی و حرکتی دارن رفتار بکنیم که اونا اعتماد به نفسشون از بین نره. بهترین راه اینه که باشون خیلی دوستانه و صمیمانه رفتار بکنیم و اگر اونا احساس نزدیکی به ما کردن شاید براتون تعریف بکنن که چه اتفاقی براشون افتاده یا اینکه اصلا چرا از عصا یا ویلچر یا واکر استفاده میکنن یا اصلا چه اتفاقی براشون افتاده که توی این شرایط قرار گرفتن. خیلی یه کاره ازشون نپرسیم که چه اتفاقی افتاده، چی شده. این خیلی بد و مخربه. از یه منظر دیگه هم بخوایم به این موضوع نگاه بکنیم اینه که حکومت‌های دیکتاتوری همیشه سعی میکنن با تحقیر آدمای جامعه اونا رو پایین نگه دارن و یه کاری بکنن که اعتماد به نفسشون کم باشه. اگر دقت کرده باشید آدمایی که توی جهان سوم زندگی میکنن و توی جوامعی بزرگ شدن و رشد کردن که دیکتاتوریه، اینا احتمال خیلی زیاد اعتماد به نفس کمتری نسبت به آدمایی که توی جامعه‌های دموکرات دارن زندگی میکنن، چون اونا میتونن خودشون باشن، میتونن فعالیت‌های خیلی بیشتری داشته باشن، هیچ سانسوری، هیچ تحقیری روشون اعمال نمیشه و به طبع همین اونا اعتماد به نفس خیلی بیشتری دارن. از بعد بعدی که بخوایم به این قضیه نگاه بکنیم بعد فردی هست. خود شخص میتونه اعتماد به نفس خودشو اگر به هر دلیلی از دست رفته باشه مثل یه عضله دوباره بسازه و اونو رشد بده. تجربه شخصی خود من در مورد به دست آوردن اعتماد به نفس از دست رفته خودم بعد از تصادف اینه که سعی کردم از کشف دنیای پیرامون خودم نترسم. سعی کردم که آزمون و خطا بکنم و از شکست خوردن نترسم. این خیلی مهمه که ما شروع بکنیم به پیدا کردن توانمندی‌ها و استعدادهای خودمون. وقتی که من دچار آسیب نخاعی شدم و روی ویلچر نشستم قطعاً گزینه‌های خیلی کمتری داشتم برای انجامشون، چون محدودیت جسمی و حرکتی داشتم و خیلی از کارهایی که بقیه میتونستن انجام بدن من نمیتونستم انجام بدم. اما میتونیم با انتخاب هوشمندانه همون کاری که من کردم اعتماد به نفسمون رو به دست بیاریم. انتخاب من رفتن به دانشگاه و تحصیل تو رشته کامپیوتر بود. قبل از اون میخواستم رشته موسیقی رو بخونم، اما توی ایران متاسفانه دانشگاهایی که رشته موسیقی توشون میتونستم بخونم همشون پله داشتن و مناسب سازی نبودن و این گزینه متاسفانه برای من حذف شد. اما رشته کامپیوترم دوست داشتم و تونستم توی مقطع لیسانس فارغ التحصیل بشم و واقعا هم علاقه‌مند شدم به این رشته. قبلا نمیدونستم که توی این رشته میتونم درس بخونم و میتونم استعداد داشته باشم. توی لول بعدی شروع کردن ورزش بود. من از بچگی خیلی ورزش رو دوست داشتم و همیشه ورزش کردم، اما خیلی اتفاقی وارد رشته ورزشی تیر و کمان شدم و توی سطح خیلی بالا تونستم مقام‌ها و افتخارهای زیادی به دست بیارم. همین پیشرفت من توی ورزش و تلاش کردن باعث شد که یه بعد جدیدی از توانمندی‌ها و استعدادهای خودم رو به دست بیارم و ببینم که میتونم یه کار جدید رو تو سطح خیلی بالا در سطح قهرمانی جهان به دست بیارم. ورزش باعث شد که اعتماد به نفس من بیشتر بشه. البته به نظر من اعتماد به نفس مثل یه شمشیر دولبه است.
اگر خیلی کم باشه مضره، اگر هم خیلی زیاد باشه تبدیل به خودبرتربینی و در واقع تکبر میشه که اینم خیلی بده. برای خود من توی زندگی شخصیم یه مورد خیلی مهم بود بعد از اینکه دچار آسیب نخاعی شدم و خوشبختانه من تونستم بعد از تقریبا 2 سال از تصادفم با یه آدم خیلی خوب آشنا بشم و تونستم یه پارتنر خیلی خوبی داشته باشم. اون به من توی به دست آوردن اعتماد به نفسم خیلی کمک کرد، خیلی تشویقم میکرد برای انجام دادن هر کاری و خیلی ساپورتم میکرد. از طرف دیگه خانواده‌م هم خیلی ازم حمایت میکردن برای انجام تمام کارا. تحقیقات علمی هم که انجام شده این نشون میده که کسایی که روابط خیلی سالم و صمیمی و خوبی با خانواده و دوستان یا پارتنرشون دارن اینا اعتماد به نفس بیشتری دارن. همینطور کسایی که ورزش میکنن اینا خیلی اعتماد به نفسشون بیشتر از آدماییه که منفعلن و هیچ فعالیت ورزشی انجام نمیدن. دسته بعدی کسایی هن که کارهای خیر انجام میدن. کار خیر صرفاً به این معنا میتونه نباشه که شما بخواید پولی به کسی بدید. کار خیر میتونه ارائه خدماتی که شما توش تبحر یا تخصص دارید باشه. تصور بکنید که شما یه آدم متخصص تو زمینه برق هستید و یه کسی رو میشناسید که شرایط مالیش خیلی مناسب نیست و مشکل برق توی خونش به وجود اومده. خب اگر به اون برای تعمیر کردن مشکل برق خونش کمک بکنید اینم یه جوری کار خیر حساب میشه. من سعی کردم که این ویدیو خیلی طولانی نباشه و اون اطلاعاتی رو که توی این مدت به دست آوردم یا تجربه های شخصی خودم رو با شما به اشتراک بذارم تا بتونم شاید یه کار مفیدی در رابطه با کمک کردن شما برای به دست آوردن اعتماد به نفستون انجام داده باشم. امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشید و براتون مفید بوده باشه. اگر این مطلبایی که من توی این ویدیو مطرح کردم براتون مفید بود لطفاً لایک کنید و کانال یوتیوبی من رو سابسکرایب کنید. اگر زنگوله کنارش هم بزنید به محض اینکه من این ویدیو جدیدی میذارم میتونید اونو ببینید.